اگر یکی منو انتخاب نکنه احساس میکنم اون منو از دست داده، نه من اونو از دست داده باشم. دیگه این کفش رو باش بپوشین عالی میشه ها. با این کت بپوشین خیلی خوشتیپ میشین ها. خب تو به عنوان شخص ثالث این یعنی چی؟ معلومه، یعنی عاشقته. خدا پدر و مادر تو بیامرزه. حالا همین خانم میگم با خانواده کی برای خواستگاری خدمت برسید. ببین یک قشر رقی برام یک شون بعد روزگاری شده، مردم درو شدن، حرف و عملشون با هم یکی نیست. بعد دودش تو چشم من که نمیره که، تو چشم خودش. انا همون دوست نرگس خانم بود لاله که وزور خانواده داشتن مجبورم میکردن الکی الکی بگیرمش. اون من دست به کجا رسید؟ چی بدبخت. با من لباس عروس پوشید یا نه؟ بله. تو پای صفحه عقد رفتیم یا نه؟ بله. ببخشید تقصیر من بهم خورد؟ نه. الان کجا رو گرفت؟ هیچ. اون بدبخت شد یا من؟ اون الان داره چیکار میکنه؟ زنی آدم پولدار شد رفته خارج درس بخونه. بعد اون زرا کرد یا من؟ اون